در تاریخ یهودیان ایران نام‌هایی هستند که تنها یک تاجر و بازرگان، یک سیاستمدار یا یک خیر نیکندیش نبودند، بلکه هر سه را همزمان در خود جمع کرده بودند. مراد اریه یکی از همین چهره هاست. مراد در سال 1898 میلادی برابر با 1276 خورشیدی در کاشان به دنیا آمد. خانواده او از خاندان‌های شناخته شده یهودیان این شهر بودند. پدرش حاخام رفائیل از بزرگترین راهب‌های کاشان به شمار می‌رفت و نسل‌های متوالی از نیاکانش رهبری مذهبی جامعه یهودیان کاشان را بر عهده داشتند. او از کودکی در دو فضای متفاوت رشد کرد. از یک سو در مدرسه آلیانس با آموزش‌های جدید آشنا شد و از سوی دیگه نزد پدرش علوم دینی، زبان عبری و احکام شرعی رو فرا گرفت. تا جایی که هنوز نوجوان بود که اجازه انجام ذبح شرعی رو دریافت کرد. مراد در 17 سالگی برای کار به بندر انزلی رفت تا در تجارتخونه برادرش مشغول به کار بشه. این همکاری چندان دوام نیاورد و او خیلی زود تصمیم گرفت راه مستقلی رو در پیش بگیره. زبان روسی آموخت و تونست با شرکت‌های کارگزاری روس برای انتقال کالا از اروپا به ایران ارتباط بگیره. مهارتی که در اون روزگار برای یک بازرگان ایرانی بسیار ارزشمند بود. بعد سفرهای تجاری خودش رو به انگلستان آغاز کرد و به تدریج به یکی از وارد کنندگان پارچه و منسوجات در بازار تهران تبدیل شد. مراد در 1309 با اقدس یزهری دختر یکی از همشهریانش ازدواج کرد. در سالهای بعد او به تدریج وارد فعالیت‌های اجتماعی و خیرخواهانه شد و در میان یهودیان ایران نامی شایسته برای خودش دست و پا کرد. همین موقعیت باعث شد تا در 1322 خورشیدی دکتر لقمان نهورای نماینده کهنکار یهودیان را شکست بده و کرسی نماینده کلیمیان در 14مین دوره انتخابات مجلس شورای ملی رو به دست بیاره. مراد اریه در مجلس سیاستمداری محافظه‌کار و وفادار به حکومت پهلوی بود. یکی از مهمترین اقداماتش بازپسگیری زمین گورستان قدیمی یهودیان تهران در خیابان سپه بود که اداره اوقاف اون رو تحت تملک خودش قرار داده بود. او همچنین از پیشنهاد دهندگان و حامیان جدی طرح انتشار لغتنامه دهخدا بود. اثری که امروز یکی از مهمترین میراث‌های فرهنگی زبان فارسی به شمار میره. مراد اریه بنابر اونچه از پدر و نیاکانش آموخته بود، تلاش میکرد رابطه جامعه یهودیان با حکومت و اکثریت مسلمان جامعه رابطه‌ای همراه با احترام متقابل باشه. یکی از سیاست‌های همیشگی او حضور در مراسم درگذشت علما و شخصیت‌های بزرگ مسلمان بود. او معتقد بود همدلی و احترام مهمترین سرمایه یک ملته و باید اون رو همیشه تقویت کرد. اما رخدادی که نام مراد اریه رو برای تمامی ایرانیان آشنا ساخت، دیدار او با محمد رضا شاه در روم در 27 مرداد 1332 بود. شاه بعد از امضای حکم عزل مصدق و انتصاب فضل الله زاهدی به نخست وزیری به کلاردشت رفت و بعد از اطلاع از عدم تمکین مصدق در 25 مرداد به بغداد و فردای اون روز به روم پرواز کرد. هم دولت ایتالیا و هم اعضای سفارت ایران در روم به گمان اینکه او تخت و تاج خودش را از دست داده به سردی با شاه رفتار کردند. مراد اریه که اون زمان برای بستن یک قرارداد تجاری در میلان بود، به محض شنیدن خبر خودش رو به روم رسوند، به دیدار محمد رضا شاه رفت و بعد از اطلاع از وضعیت شاه یک دسته چک امضا شده و سوئیچ کادیلاک شخصی خودش رو به شاه تقدیم کرد. شاه البته نپذیرفت و
از لطف و قدرشناسی اریه تشکر کرد. برخی افراد این لحظه رو نقطه عطف زندگی اریه می‌دونند که به برکشیدن او در فضای سیاسی و اقتصادی ایران منجر شد. در حالی که اریه پیش از این دیدار هم تاجری ثروتمند و شناخته شده بود و هم در جایگاه سیاسی و موقعیت مناسبی قرار داشت. مراد اریه در اوایل دهه 40 یک مجتمع صنعتی و تولیدی بزرگ رو پایه گذاشت که کارخانجاتش در اون زمان بیش از 13 محصول مختلف تولید می‌کردند. از مهمترین اونها میشه به نساجی، پلاستیک سازی و ملامین سازی تهران، کاشی سازی ایرانا، پتوی پرنیان و بستنی سازی خاطر انگیز الدورادو اشاره کرد. اریه 4 دوره دیگه هم در مجلس حضور داشت، اما روابط پرتنش او با معیر عزری، سفیر غیررسمی اسرائیل در ایران، مهمترین بخش زندگی سیاسی اریه است که به پایان دوران نمایندگیش منجر شد. معیر عزری در خاطراتش می‌نویسه: در یکی از روزهای سال 1958 برابر با 1337 خورشیدی که تازه به ایران رسیده بودم، برای دیدار مراد اریه نماینده ایرانیان یهودی در پارلمان ایران رفتم. شنیده بودم اریه بازرگانی نامی و روشناندیش است که با هنر خوشرفتاری توانسته دوستان زیادی گرد آورد. در سالن بزرگ آراسته‌ای 10 تا 12 تن چشم به راه دیدار نشسته بودند. پیش از آمدنم اریه را از دیداری که با وی خواهم داشت آگاه نکرده بودم. اندیشیدم شاید نیازی به این آگاهی نباشد. به هر روی اریه مرا به دفتر خود خواند. از رفتار سرد او یکه خوردم. پس از اینکه خود را به وی شناساندم و از برنامه‌هایم آگاهش کردم، بر سردی رفتارش افزود و گفت: در ایران جایی برای جنبش سیونیستی یا منافع اسرائیل نمی‌شناسم. تحت توجهات اعلی حضرت همایونی، یهودیان این کشور از تساوی حقوقی با دیگران برخوردارند. لذا احتیاجی به مأمور اسرائیلی در این کشور نداریم. معیر عزری که از رفتار اریه شگفت زده شده بود، در ادامه خاطراتش به یک ماجرای عجیب در دفتر اریه اشاره میکنه. او میگه روی میز اریه 2 دستگاه تلفن بود. یکی به رنگ قرمز و دیگری به رنگ سیاه. هر از چندی تلفن قرمز زنگ میزد. اریه ناگهان میجهید، گوشی را بر می داشت، بر می خواست و پاشنهایش را به هم می کوفت و با واکنشی که گویی شاه از آن سوی تلفن با او در حال گفتگوست می گفت: بله قربان، امر مبارک است، از سایه قربان، به خاک پای همایونی. خانواده اریه این داستان رو رد کردند و دلیل اون رو خصومت شخصی عزری با پدرشون می دونند که ریشه در سالهای دور داشت. یکی از نزدیکان اریه میگه: شادروان مراد اریه درباره اسرائیل موضع روشنی داشت و همه می‌دانستند. او آن سرزمین را سرزمین مقدس یهودیان می‌دانست، به خیریه‌هایش کمک می‌کرد، در امور فرهنگی و اجتماعی و اقتصادی نیز همراهشان بود. اما معتقد بود که دولت اسرائیل قیم یهودیان نیست، مثل هر دولت خارجی است و ما به عنوان شهروندان ایران دلیلی ندارد که با سفارت یک دولت خارجی ارتباط داشته باشیم. هرچه بود، اون دیدار معیر عزری و جمعی دیگر رو برون داشت تا از نامزدی حمایت کنند که رابطه بهتری با سفارت اسرائیل داشته باشه. در انتخابات دوره 21 مجلس شورای ملی، مراد اریه شکست خورد و جمشید کشفی به نمایندگی یهودیان انتخاب شد. حتی هاخام یدیدیا شوفت، رهبر مذهبی یهودیان ایران هم با انتشار یک یادداشت در روزنامه اطلاعات از کشفی حمایت کرد. هرچند بعدها گفت که این کار رو تحت فشار ساواک انجام داده. اقدامی که میان مراد اریه و هاخام یدیدیا که نوه عموی او بود برای همیشه فاصله انداخت.
بعد از اون انتخابات مراد اریه از سیاست کناره گرفت و به فعالیت‌های اقتصادیش متمرکز شد. زندگی او در 2 دهه پایانی عمرش روی یک نوار تند اتفاقات سپری شد. در 1342 مدتی بعد از شکست در انتخابات یکی از پسرانش رو در سانحه تصادف در سوئیس از دست داد. سال بعد همسرش از دنیا رفت و گویی زندگی روی دیگرش رو به او نشون داد. روزهای تلخ همراه با نومیدی. در 1355 زمین‌های فرزندش رفیع مصادره شد و گفتگوهای اریه با دربار راه به جایی نبرد. سال بعد از یک انفجار در دفتر کارش جون به در برد که عامل بمبگذاری شناخته نشد، اما برای مراد اریه مشخص کرد که زمان ترک ایران فرا رسیده. او به همراه فرزندانش در نوروز 1357 ایران رو برای همیشه به مقصد آمریکا ترک کرد. در 5 آذر 1358 شورای انقلاب اسلامی اسامی 51 سرمایه‌دار پیش از انقلاب رو منتشر و اعلام کرد که اموال اونها مصادره شده. یکی از اونها مراد اریه بود. مجتمع صنعتی او مصادره شد و کارخونه‌هاش در طول سالهای بعد یکی یکی تعطیل شدند. مراد اریه سرانجام در آذر 1359 خورشیدی دور از سرزمینی که اون رو دوست داشت و عمرش رو صرف آبادانی اون کرده بود در آمریکا درگذشت.